خوش اومدید به شهر کازابلانکا، بزرگترین و زنده‌ترین و شلوغ‌ترین شهر کشور مراکش. اینجا پایتخت اقتصادی کشور مراکشه. توی این ولاگ می‌خوایم هم پایتخت سیاسی مراکش رو بهتون نشون بدیم، شهر رباط، هم کازابلانکا پایتخت اقتصادیش که میگن اینجا تو رو یاد دبی میندازه، یاد پاریس میندازه، یاد لیزبون میندازه و یاد میامی هم میندازه. در ضمن یه فیلم خیلی معروف اسم کازابلانکا که اگه ندیدین پیشنهاد میکنم اون فیلم سینمایی رو هم ببینید. ضمناً این سفر یه سفر گروهی بود که با همسفرهای عزیز پیج اینستاگراممون اومده بودیم و توی ولاگ‌های قبلی با همسفرامون آشنا شدین. حالا توی این سفر میریم که ماجرای مراکش رو ادامه بدیم و تموم کنیم. من نیکا هستم. من حسین. از کانال پرشین اکسپلوررز. با ما همراه باشید. بزنید. اینجا مسجد حسن دو، نمادین ترین نقطه شهر کازابلانکا. اینو وای چه صحنه دلخراشی. خب حالا رسیدیم به منظره زیبای اقیانوس اطلس. شهر کازابلانکا خیلی شهر جدیدیه، ساختار جدیدی داره. صبحونه هتل رو زدیم، داریم میریم که بریم شهر رباط رو بگردیم. این صبحونه هتل، اینم شهر رباط. بزن بریم. اینجوری ما تو آسانسور خودمون رو میرسونیم که به موقع برسیم بغل اتوبوس. خیلی به موقع. سفر با نیکا. بزن بریم، قراره امروز من راننده شما باشم. بله. این شهر رباط که پایتخت کشور مراکشه در واقع از قرن 12 شروع میشه که یه حالت شهری پیدا بکنه. اون موقع الموحدین میان پایتخت رو میکنن رباط یه مدت که بعد دوباره پایتخت عوض میشه. کلا توی مراکش خب این پایتخت خیلی عوض شده در طول تاریخ، ولی زمانی اینجا دیگه واقعا رسما پایتخت میشه و میمونه که فرانسویا میان اینجا رو میگیرن و دلیل اینکه فرانسویا رباط رو پایتخت کردن مهمترین دلیلش این بوده که بغل اقیانوس اطلسه و اونا به خاطر اینکه از طریق آب می اومدن اینجا دسترسی براشون راحت تر بوده. یه دلیل دیگه هم که راهنمامون گفت این بود که قبلش پایتخت توی فس بوده، میخواستن که از مرکز حکمرانی سابق سلطان دور باشن، منتقلش کنن به شهر رباط که کمتر بتونه مقابله کنه با حکمرانی فرانسویا یا با نفوذ فرانسویا. حالا این جایی که الان اومدیم قدیمی ترین اثری هست که توی شهر رباط میتونیم ببینیم. یه مسجدیه که تو قرن 12 ساخته شده. الموحدین زمانی که اینجا رو پایتخت کرده بودن مسجد رو داشتن میساختن که البته ناقص میمونه و بعدش هم خود مسجد به خاطر سیل از بین میره، ولی این برجی که الان قراره بریم ببینیم همچنان پابرجاست و خیلی باشکوهه. بهش هم میگن مسجد حسان که باید با حسن قاطی نشه. البته راهنما میگفت حسن نیست حسنه در واقع، ولی ما مینویسیم حسان. اینا آ رو میگن ا، واسه همین جفتش حسن شنیده میشه. حالا بریم داخل. همینجا 4 تا از شاه‌های مراکش هم خاک شدن، من جمله محمد چهارم، اولین شاهشون بعد استقلال که 50 سال شاه مراکش بوده و یکی دیگه از شاهاشون که اونم باز مدت خیلی طولانی پادشاه بوده. این ستونایی هم که میبینین به خاطر همون ناقص موندن مسجده و اون قسمتیش هم که کامل شده بوده که تخریب شده بعداً از طریق سیل. حالا دیگه این ساختمون رو بعداً ساختن به عنوان آرامگاه پادشاه‌ها. اینم آرامگاه محمد چهارم، اولین پادشاه مراکش بعد از استقلال از فرانسه.
منظره های قشنگی هم از همینجا میشه دید، از شهر رباط و یه سری از لندمارکاش، یعنی ساختمان‌های معروفش. ببین یه گربه پیدا کردیم دقیقا همرنگ کتمونه. ست شدیم باش. ای خدا. کفترها تو آثار باستانی برای خودشون جا خوش کردن. نگاه، هر سوراخی یک کفتر. قشنگ طراحی شده برای کفترها. حالا رسیدیم به قصبه الوادیه که راجب قصبه توی ولاگ دوم مراکش صحبت کردیم. خیلی تو راه صحرا که داشتیم میرفتیم زیاد دیدیم از این قصبه ها. این یکی مال قرن 12 سلسله المرابطون ساختنش و بغل اقیانوس اطلسه، به خاطر همین خیلی برجستگی خاصی داره. قصبه هم توی مراکش به این دهکده هایی میگن که دورشون دیوار قلعه مانند داره. اینم که باب الوادی است که دروازه این قصبه وادی است. تا از پشت دیوارا وارد این طرفش شدیم میبینیم که اینجا یه دونه دهکده است که قشنگ زندگی در جریانه. در واقع این قصبه ها قلعه نیستن، دهکده هایی هستن که دورشون قلعه کشیده شده. کوه پایما میوه شما؟ برد کشید. آره و هنوز صداش برنگشت. عارف توی ولاگای مصر و مراکشمون حتما میشناسینش از ولاگای قبلی. یکی از بالترین همسفرامون بود و متاسفانه صداشو توی ولاگ قبلی از دست داد. امیدوار بودیم که دیگه این روز آخری برگشته باشه ولی هی میره و میاد صداش. چه خوشگله منظرش. خب حالا رسیدیم به منظره زیبای اقیانوس اطلس. ما قسمت شمالی کشور مراکش هستیم و همین خط و امتداد بریم به سمت پایین میرسیم به تنگه جبل الطارق که اون ورش میشه قاره اروپا در کنار حالا قاره آفریقا و ویدیوش هم قبلا براتون گرفته بودیم از کشور جبل الطارق. پیشنهاد میکنم اونم ببینید. Because I gave her 10 that was my money.
اینجا هم راجع به یه اثر تاریخی جغرافیایی اینجا توضیح نوشته ولی همش به فرانسویه. کلا این شهر خیلی فرانسویه و کلا ویژگی جالبی که این شهر داره اینه که چون فرانسوی‌ها ساختنش ولی در عین حال خود مراکشی‌ها هم توش دخیل بودن، قشنگ ترکیب معماری سنتی و فرانسوی رو خیلی خوب میشه تو این شهر دید و ساختمونا هم بیشتر سفید. اینجا نمای زیبایی کلا به شهر داده. یه طرف یه چیز سنتی تاریخی اینجوری می‌بینی، یه طرف دیگه ساختمونای مدرن مراکشی فرانسوی. گشتمون رو تو شهر رباط تمام کردیم، داریم میریم کازابلانکا، یکی از اصلی ترین شهرهای مراکش، شاید اصلی ترینش، پایتخت اقتصادی کشور و بچه‌ها دارن از فرصتشون توی اتوبوس استفاده بهینه رو میکنن. داریم فیشال میکنیم تا یه زمان خیلی طولانی هم کنار آب بودیم و منظره زیبا، فیشال روی اتوبوس این بالا پایین این ور اون ور میشدیم. خیلی خوبه. ما هم این پشت اتوبوس چه کارها که نکردیم، آرایش، ویرایش، ما رو درست کنه، ویرایش، آره، فیشال بکن، شلوارم رو یکی از دوستان عزیز کوتاه کرد، خیاطی کردیم، همه کار کردیم. خیلی خلاصه خوش به حالمه. اینجا مسجد محمدیه که شاه محمد پنجمشون ساخته توی سال 1960. یکی از نمادهای شهر کازابلانکاست. نماد اصلیش مسجد حسن دوه که قراره یکم دیگه بریم ببینیم. این چه کافه باحالیه، چه انرژی و وایب باحالی داره. شهر کازابلانکا خیلی شهر جدیدیه، ساختار جدیدی داره دیگه. اینجا که اومدیم مثل شهرهای دیگه مراکش که رفته بودیم نیست که خیلی حس و حال قدیمی و سنتی داشته باشه، در این حد که این قسمت شهر که الان اومدیم که بهش میگن حدوث کوارتر یا محله یا گوشه حدوث، جزء جای قدیمیش حساب میشه، با اون که تو سال 1930 ساخته شده، ولی سبک ساختش با اون که تو دوران استعمار فرانسویا بوده خیلی به سبک سنتی مراکش وفادار بوده، یعنی به اون سبک ساخته شده. به خاطر همینه که این بیشترین جای شهره که حس و حال مراکشی خودشو داره. بقیه جای شهر خیلی فرانسوی طوره، چون که بیشتر این شهر رو فرانسویا ساختن، با اون که تاریخ خیلی قدیمی تری داره. مثلا پرتغالیا دوران قرون وسطا اومده بودن این ناحیه رو گرفته بودن، یه قصر ساخته بودن، یه قصر سفید، و به خاطر همین اصلا اسم این کازابلانکا از کلمه پرتغالی به معنی خانه سفید اومده که اشاره داره به اون قصری که اینجا ساخته بودن. بعداً دیگه این اسم روش میمونه، ولی بیشتر زمانی که فرانسوی‌ها اینجا رو استعمار کرده بودن حالت شهری تبدیل میکنه و تبدیل میشه به این شهر خیلی بزرگی که الان شده پایتخت اقتصادی کشور مراکش و قلب اقتصاد کشور مراکش. اینجا پر جمعیت ترین شهر کشور، 7 میلیون نفر جمعیت داره و زنده ترین شهر هم هست، یعنی از لحاظ زندگی شبانه و رفت و آمد و انرژی و اینجور چیزا زنده ترین شهر کشور حساب میشه. از همینجا از این بازار یا منطقه حدوث شروع میکنیم و میریم چند تا از نقاط اصلی کازابلانکا رو میبینیم و در نهایت زندگی شبونه‌اش رو تجربه میکنیم.
زیتونای خوشگلی. کل این قسمت زیتون فروشیه. رسیدیم به غذاخوریاش. هلو، سلام علیکم. داریم میریم گوشتامونو انتخاب کنیم. اینو وای چه صحنه دلخراشی. این یکی کتلت جاتون خالی. کلی گوشتای خوشمزه و متنوع سفارش دادیم که تو این فضای باحال بشینیم و وسط بازار بخوریم. نه آورده زیتونمون آورده. یه چند تا توضیح تکمیلی راجع به همین کازابلانکا بدم. گفتم که پرتغالیا وقتی اومدن یه ساختمون یا قصر سفید بنا کردن و اسم شهر از اونجا اومد. اینم باید بگم که قبل از اینکه اونا بیان اینجا حالت شهری مثل امروز نداشته، ولی خب یه سری ساکن داشته. پرتغالیا که میان اون بافت قدیمی و کامل از بین میبرن و به خاطر همینه که دیگه اصلا اون آثار قبل از اینکه پرتغالیا بیان وجود نداره. بعدن سلطان قرن 19 شون که میاد این شهر رو یکم بازسازی میکنه و دوباره به عنوان یه بندر تجارت راهش میندازه، ولی خب اونقدی به عنوان شهری توش ساخت و ساز نشده بوده و اون سلطان هم اینجا رو به عربی همون خانه سفید نگه میداره اسمشو. فرانسوی‌ها که میان دوباره اسمو برمیگردونن به کازابلانکا که از زمان پرتغالیا مونده بوده و این فرانسوی‌ها بودن که اینجا رو به عنوان بندر اصلی تجارت مراکش قرار میدن و به شدت سرمایه گذاری میکنن که اینجا رو رونق بدن و نمیخواستن که اون مرکز تجارت اصلیشون اینجا با مرکز سیاسی یکسان باشه. به خاطر این مرکز سیاسی رو رباط نگه میدارن و اینجا رو میکنن مرکز تجارت و اقتصادی و این میشه که اینجا میشه پرجمعیت ترین شهر مراکش، چون که کسب و کار، تجارت و اینجور چیزا بیشتر توی این قسمت از مراکش بوده که یک ساعتیه، یک ساعت و نیم با رباط فاصله داره که پایتخت سیاسیش بود. Hello guys, hello, you're welcome. Hello, thank you. Hello. چنجمونه. Thank you. Agneau, steak bœuf. Ça c'est steak chautour. Non, ça c'est camel. Camel. C'est camel. Camel. Tomate oignon. Oh. Very good. Oh, nice, very good. Very good. Thank you. Okay. شکران. Sit down, my brother. C'est agneau. بالا هم بالاخره اومد بهمون رسید ولی دیگه نتونست غذا سفارش بده. این زارا هم کمربند گرفته، اینا همه
همه کار دسته همونجا داشته درست خودش می‌کرد. درست میکرد پیرمرده. مبارکه. مرسی. غیر بده. یه لباس بر تصویر رو کله. اینجا مسجد حسن دو، نمادین ترین نقطه شهر کازابلانکا و دلیل اینکه شاه سابقشون حسن دو اینجا رو ساخته این بوده که کازابلانکا برخلاف اکثر شهرهای مراکش هیچ اثر تاریخی براش نمونده بوده، هیچ چیزی نه، هیچ ساختمونی نبوده اینجا که برجستگی تاریخی داشته باشه و دوست داشته که شهر یه ساختمون نمادین باشکوه داشته باشه، به خصوص که خب اینجا بزرگترین شهر مراکشه و میخواسته که این نقطه نمادین توش باشه. این مسجد یکی از بزرگترین مسجداست، 25,000 نفر داخل خود مسجد جا میگیرن و از اون بالای اون برج چشمانداز داره به اقیانوس اطلس. دقیقاً اون پشت این مسجد اقیانوس اطلسه. ورودیش نفری $14 باید بدیم که بتونیم داخل مسجد و موزه‌شو ببینیم. جالب اینجا سومین مسجد بزرگ دنیاست. سقف رو نگاه کن اونجا، این سقف باز میشه، میبینی وسطش چاک داره، از این ور اون ور باز میشه برای تهویه موقعی که لازم بشه. کلا این مسجد اصلا سیستم تهویه نداره، سیستم تهویهش کاملا طبیعیه و از طریق طراحی و معماریشه. اون سقفش هم گذاشتن برای زمانایی که خیلی اینجا شلوغ میشه بازش میکنن و هوا به طور طبیعی در جریان قرار میگیره. اینجا جای وضوئه، توی زمان نماز و اینا که باشه ازش آب میان اینجا وضو میگیرن. جالب. تورمون تموم شد، برگشتیم بیرون مسجد و اینجا هم اقیانوس اطلس.
اومدیم هتلمون توی کازابلانکا. با اون که شب قرار نیست اینجا بخوابیم، ولی دیگه یه هتلی برای چند ساعتی داریم اینجا. ما بعد ساعت 12 شب بریم سمت فرودگاه، چون ساعت 3:20 صبح پرواز داریم به تونس. الان یه چند ساعت دیگه وقت داریم برای کامل کردن گشتمون توی کازابلانکا، بزرگترین شهر مراکش. برای غروب آفتاب قرار بریم یه جای خیلی قشنگ دیگه. الان یه کم خستگی در می‌کنیم میریم اونجا. اینجا کورنیش کازابلانکاست که کلا خط ساحلیشو بهش میگن کورنیش و این ساحل عین فلان بخشی از کورنیشه. شکر داره، عکس داره. رنگ آسمون رو فقط ببین، فوق‌العاده است. در جستجوی یه رستوران الان اومدیم توی این ماله که ظاهراً میره سمت یه رستورانی. یه مال درست حسابی هم ما اینجا دیدیم تو مراکش. داشتیم میرفتیم یه رستورانی به اسم ریکس کافه که شبیه کافه توی فیلم کازابلانکا ساختنش. دقیقاً اونو اومدن کپی کردن که اونایی که عاشق این فیلمن بتونن بیان و اون حس و حالو تجربه کنن و خیلی این معروفه، انقدر معروفه که چی شد؟ که ما رفتیم کلی درایو کردیم، تاکسی گرفتیم رفتیم تا اونجا و گفتش کامل پره تا آخر شب امروز. آره هیچ شانسی هم نبود که بتونیم یه جوری بریم وارد شیم. خلاصه یه رستوران نزدیکش الان پیدا کردیم داریم میریم. چی گرفتید؟ بسکین رابینز میلک چاکلتش خیلی خوشمزه است. قشنگ نوستالژی منو یاد بستنی‌های کاله میندازه، اما این یه چیز دیگه کنار شکلات ریخت توش
روش که اون منظر رو نگیره، ولی هنوز خوبه. ای بابا. اینجا هم فود کورتشه تو همین ماله. کلا مال شیک و پیکیه. شاید باورتون نشه ولی آخرش از رستوران فیلم کازابلانکا رسیدیم به اتاق. کلی تلاش کردیم که یه دونه بار خوب و سنتی و باحال پیدا کنیم. اولی که رامون نداد، رزرویشن میخواست، دومی که گفت الکل نداریم. بار داشته ولی گفت بار بدون الکل اینجا تو اون ماله. بعدش هم که رفتیم لیکر استور الکل بخریم که ساعت 8 کرکرهای قسمت الکلش کشیده بود پایین و یه شراب از قبل داشتیم اومدیم داریم توی اتاق با بچه‌ها میزنیم. شب آخره بچه‌ها می‌بینیم. انشالله که کلی سفرهای هیجان انگیز به زودی می‌خواهیم داشت با هم. صدای عارف هم داره آروم آروم برمیگرده. آره صدام داره برمیگرده ولی خب از صدام راضی نیستم چون صدای من خیلی بهتر از این میدونم صدای قشنگ تو بچه‌ها شنیدن تو ولاگای قبلی. اگه میخواین صدای عارف رو تو واقعیت بشنویم بعد ولاگای قبلی رو حتما ببینید. از دست رفته متاسفانه. دوستانی که میخواین صدای عارف دوباره برگرده سابسکرایب کنید. اگه میخوایم بشنویم بزنین عقب فیلم قبلی. آره فیلم‌های قبلی رو ببینید. کامنت هم یادشون نره. کامنت هم بزنین. حالا آهنگی که میخوایم بذاریم آهنگ مستی. نیکا و سارا رفتن یه استراحتی بکنن. خدافزی تلخی داشتیم بعد از 2 هفته با هم بودن. من و عارف داریم آخرین لحظه ها رو استفاده میکنیم. یه دونه بار اینجا بود رفتیم، خیلی حس و حال محلی داشت. خود مراکشی ها اونجا همه بودن، داشتن از زمانشون لذت میبردن، یه مشروبی میخوردن و دوره هم گپ میزدن. ما هم اونجا یکم باشون گپ زدیم، راجع به شرایط زندگی تو مراکش باشون صحبت کردیم و دیگه یکم ویسکی زدیم و داریم یک قدم نهاییمون رو توی این شهر کازابلانکا میزنیم. خیلی جالبه، یه پسر مراکشی که توی بار باش صحبت میکردم به 5 تا زبون مسلط بود ولی انگلیسی بلد نبود. زبونای عربی، فرانسوی، بربر، اسپانیایی و حتی روسی رو بلد بود و من با زبون اسپانیایی باش صحبت کردم. معتقد بود که مراکش از تمام کشورهای آفریقا و به خصوص آفریقای شمالی قوی تره و میگفت وضع بهتری داره از مصر و الجزایر و حتی تونس و میگفت ما پادشاهمون رو خیلی دوست داریم و به خاطر همین هم انقلاب نکردیم و فقط به یه سری اصلاحات راضی شدیم و میگفت شرایط اقتصادی خیلی خوبی داریم، نرخ بیکاری پایینی داریم و همچنین خیلی خوشحال بود که حکومتشون تونسته جام جهانی 2030 رو ببره به مراکش. صحبت کردن باهاش برام خیلی جالب بود و تونستم یه سری نقطه نظرها رو ازش یاد بگیرم. خیلی شهر مدرنیه، یعنی ما تا الان تو مراکش همش تو فضاهای خیلی سنتی بودیم، بعد یهو اومدیم اینجا، تفاوت خیلی بزرگیه. اینجا هم میدون محمد پنجم، یکی از میدونهای اصلی شهره. جای خیلی شلوغ و پر انرژی شهره ولی الان دیگه ساعت 11:30 شب خبری نیست. ما قبلش مثلا ساعت 9:30 اینا از اینجا با تاکسی رد شدیم، پر آدم بود، خیلی با انرژی بود ولی دیگه برگشتیم اینجا و دیدیم که خبر خاصی نیست. اینم از فرودگاه کازابلانکا ساعت 12:30 صبح که پاشدیم اومدیم فرودگاه که بریم سمت کشور تونس. خسته و داغون. بالاخره تونستیم برسیم تونس. ما تونستیم دیگه. از همسفرهای عزیزمون توی مراکش خدافزی کردیم، آخر شب اومدیم پرواز کردیم به تونس. یه ولاگ مراکش رو اینجا میبندیم حسابی. از همین الان دلمون برای همسفرامون توی مصر و مراکش تنگ شده. این قسمت سفر رو قراره 2 تایی باشیم. توی لیبی دوباره یه همسفر داریم.
حالا ببینیم شاید هم یه سری از ایرانی‌ها رو بتونیم توی تونس پیدا کنیم و یه قسمتایی رو باشون همسفر شیم. نمیدونیم قراره چی بشه. با ما توی ولاگای بعدی، ولاگای تونس همراه باشید. اگه از این ولاگ لذت بردین با یه دونه لایک بهمون انرژی بدین و سابسکرایب بکنید که ولاگ تونس رو هم از دست ندید. به امید دیدارتون در ولاگای بعدی. تا ولاگ بعد، بدرود. بدرود.